اگر قرار باشه انسان به یک مکتبی علاقمند و معتقد هست اما با دشمنان اون مکتب دوسته و با دشمنان اون مکتب احساس دشمنی و بیزاری نمیکنه، این دفاع جدی نخواهد بود. و یکی از عللی که مسلمان هایی که ادعای مسلمانی داشتن، چه در طول تاریخ چه امروز در سراسر دنیا، نمیتوانند با دشمنان اون مکتب روبرو بشن و نمیتوانند دفاع از مکتب خودشون بکنن، علتش همینه که با دشمنان مکتب میسازند، با اون کسانی که کمر به دشمنی و خصومت این مکتب بستن با اونها کنار میان. البته این آیات نمیگه که هر کس به مکتب شما مؤمن نیست شما با او دشمنی کنید، اینه بدونید. هر غیر مسلمانی رو این آیه نمیگه باید باش دشمنی کنید، نه، ای بسا غیر مسلمان هایی که انسان باید به اونا محبت کنه، که حالا در 2-3 آیه بعد تو همین سوره این معنا تصریح میشه. ما نمیگیم هر کس مسلمان نیست ما باید با او دشمنی کنیم، نه، اما هر کسی که میگوییم هر کسی که با اسلام ما با مکتب ما دشمن است و دشمنی میکند با او باید ما صفبندی و دشمنی داشته باشیم، غیر از این نمیشه.